سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این سری از ویدیوها میخوایم که بدون اینکه بچه‌هاتون رو ببرین کلاس زبان به راحتی توی خونه زبان انگلیسی رو یاد بگیرن. First Friends یک مجموعه 3 سطحیه که برای سطوح ابتدایی تو رده سنی پیش دبستانی و کودکان طراحی شده. First Friend 1 شامل 10 درسه و از ابتدا و آسان‌ترین موارد یادگیری زبان رو شروع خواهیم کرد. برای یادگیری درس اول با من همراه باشین. خب بریم سراغ درس اولمون، یونیت 1 هلو. اینجا توی این درسمون با 4 شخصیت اصلی این کتابمون آشنا میشیم. بعد اینکه فایل صوتی شماره 1 رو گوش دادین، یعنی اسم اون شخصیت های اصلی رو یاد گرفتین، اسم هر کدوم از این شخصیت ها رو میگیم و از بچه ها میخوایم که بعد ما تکرار کنن. Repeat after me یعنی اینکه بعد من تکرار کن. شخصیت اولمون تس هست. تس. Repeat after me. تس. آفرین به شما. جیک. جیک. Repeat after me. Jig, jig. Baz, Baz. Repeat after me. Baz, Baz. Pat, Pat. Repeat after me. Pat. آفرین به شما. Tess, Zig, Baz, Pat. الان فایل صوتی بعدی رو گوش میکنیم که listen and find، یعنی اینکه به فایل صوتی گوش میکنیم و هر کدوم رو گفت پیداش میکنیم و با انگشت اشاره نشونش میدیم. بریم فایل صوتی دوم رو گوش کنیم. خب حالا خود شما هم میتونین اسم این 4 تا شخصیت رو بگین و بچه ها بتونن زود پیدا کنن. مثلا من الان میگم و از بچه ها بخواین که اینو پیدا کنن. Jig. Which one is Jig? Yes, thank you. Which one is Pat? Yes, great. Which one is Tess? Yes, thank you. And which one is Baz? Great, thank you. اینو میدونیم که اسم درس اولمون هلو هست. پس یه آهنگ جالب در مورد هلو با هم دیگه گوش بدیم. بعد اینکه به فایل صوتی شماره 3 که در مورد هلو بود گوش دادیم، باز میایم سراغ این 4 تا شخصیت اصلی این کتابمون. خب این دختر خانم رو نگاه کنین، اسمش چی بود؟ Her name is Tess. Her name is Tess. Tess. این عروسک خوشگل تس رو نگاه کنین، اسم این چی بود؟ It's Jig. It's Jig. و اما صفحه بعدیمون اسم این آقا پسرمون چی بود؟ Baz. His name is Baz. Baz. و اما عروسک بز اسمش چی بود بچه ها؟ Yes. Pat. Pat. It's Pat. It's Pat. خب بچه ها توی سلام و احوال پرسی اول چی میگیم؟ Hello. Hello. که اگه دوستانه تر بخوایم بگیم میگیم Hi. Hi. یا چی؟ Hey. Hey. و اگه بخوایم خودمون رو معرفی کنیم چی میگیم؟ مثلا الان اینجا تس میخواد خودش رو معرفی کنه. I'm Tess. I'm Tess. اسم عروسکش I'm Jig. Jig یعنی عروسک تس خودش رو معرفی میکنه، میگه I'm Jig. I'm Jig. و اینجا بز و عروسکش پت رو میبینیم که اینا بخوان خودشون رو معرفی کنن. بز میگه I'm Baz. I'm Baz. و عروسکش بخواد خودش رو معرفی کنه میگه I'm Pat. I'm Pat. معمولاً توی دیدار اول سلام میدیم و حال طرف مقابل رو میپرسیم. میگیم Hello, how are you? How are you? Hello, how are you? و طرف مقابل در جوابش چی میگه؟ I'm fine, thanks. I'm fine, thanks.
اینجا میتونین با بچه ها این مکالمه رو انجام بدین. اینکه سلام بدین و حالش رو بپرسین و اون جوابش رو بده. مثلا شما بگین Hello, how are you؟ و بچه ها در جوابتون بگن I'm fine, thank you. و این مکالمه رو میتونین برعکسش رو انجام بدین که بچه ها Hello و how are you رو از شما بپرسن و شما I'm fine, thanks رو جواب بدیم. و پیش میاد که ما کسی رو نمیشناسیم و در دیدار اول بهش سلام میدیم Hello و حالش رو میپرسیم How are you؟ و اون جواب میده I'm fine, thanks. خب ما این آدم رو نمیشناسیم، میخوایم اسمش رو بپرسیم و بیشتر باهاش آشنا بشیم. به نظرتون چی میگیم؟ اسمش رو بخوایم بپرسیم چی میگیم؟ فکر کنین. Yes. What's your name؟ What's your name؟ یعنی اسم شما چیه؟ What's your name؟ و اون در جواب میگه I'm و اسمش رو میگه. For example I'm Tess، I'm Jake، I'm Bess، I'm Pat. و این سوال رو میتونیم برای این 4 تا شخصیت اصلی داستانمون بپرسین. For example What's your name؟ I'm Tess. What's your name؟ I'm Jake. What's your name؟ I'm Pat. What's your name؟ I'm Bess. What's your name? I'm Tess. What's your name? I'm Jake. What's your name? I'm Beth. What's your name? I'm Pat. Thank you. و شما با بچهای نازنینتون میتونیم باز این مکالمه رو انجام بدین. این که ازش اسمش رو بپرسین و اون جواب بده. For example, what's your name؟ I'm Armin. What's your name؟ I'm Armin. و به جای اسم آرمین هر اسم دیگه که شما میخواین رو میتونین قرار بدین. دوستان عزیزم، امیدوارم که این ویدیو واسهتون جذاب بوده باشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنین و کانال رو ساب داشته باشین و این ویدیو رو واسه کسایی که میخوان توی خونهشون زبان یاد بگیرن بفرستین. تا یه ویدیوی دیگه، بدرود.